کنسرت کرد گفت آخه خیلی خوب زبان میزدم. بعد از کنکور شما با یک سری سوالهای چالش برانگیزی مواجه میشید که اصلا هر کسی به خودش اجازه نمیده در حالت عادی از کسی دیگه ای بپرسه. یکی از این سوالا که قطعا شنیدید اینه: خوب دادی؟ بعد بدبختی اینه تو خوبم میدادی آبروریزی بود، چون عکس تو همه جا میزدن همه بشناسنه. زمان ما که تو روزنامه هم چاپ میکرد. من چون بچه شمالم خب همونجا تو گیلانم کنکور دادم. بعد اونجا چون خیلی آب و هوا خوب بود سر جلسه کنکور به ما کیک و ساندویچ نمیدادن، چیپس و ماست میدادن. بعد من یه همکلاسی داشتم این اسمش بود مستانه. این استرس میگرفت پر میشد میرفت دستشویی. بعد دستشویی رفتنهای ما هم سر جلسه کنکور اینجوری بود که مراقب نمیذاشت تنها بری، باهات میومد. من خودم مثلا داشتم میرفتم دستشویی، یادم مراقب با من اومد، دیدم دیگه تا دم در نیست، این داره میاد تو. گفت آفرین تو. مرسی از تأکیدی که آقا فرزاد گذاشت. بین این همه کلمه تصمیم گرفت رو تو آکسان. به مراقبه برگشتم گفتم ببین، گفت نه نمیبینم راحت باش. بعد داشتم میرفتم تو دیدم یه قوطی هم داد دستم، گفتم این چیه؟ گفت داری میری بی زحمت اینم پر کن دیگه. گفتم واسه چی؟ گفت من تایمای بیکاریم آزمایشگاه کار میکنم. بعد جالب اینه نتیجه کنکورم که اومد جواب آزمایشم هم توش زده بودن. مثلا زده بود ریاضی 60%، فیزیک 50%، کبد چرب 20%. بعد یه سری ها فرزاد جون خیلی با من ارتباط گرفتی ها. یه سری ها بودن تو همکلاسیامون اینا گردن نمی گرفتن چیزایی که گفتن و کنکورشون رو خراب کردن و اینا. مثلا من یه همکلاسی داشتم هانیه، این بعد کنکور اومد گفت خیلی خوب دادم، عالی دادم، قطعی شریف قبولم. بعد نتایج اومد زنگ زدم بهش گفتم هانیه چی قبول شدی؟ گفت مهندسی صنایع غذایی دانشگاه پیام نور آستانه اشرفیه. گفتم گفتی خیلی خوب دادم. گفت من از اولم هدفم مهندسی صنایع غذایی دانشگاه پیام نور آستانه اشرفیه. یه سری رشته های دانشگاهی هم خیلی عجیب بودن. اون موقع که زنگ میزدم از بچه ها آمار بگیرم کی چی قبول شده تازه میفهمیدم. مثلا یکی از رفیقام هتلداری قبول شده بود. بعد 3 واحد تخصصی داشت ادای احترام. گفتم این تو دانشگاه چی بهت یاد میدن؟ گفت چیز خاصی نمیگم، مثلا میگن هر کی میبینی چند درجه خمشی اوکیه. یکی از رفیقام این راه آهن قبول شده بود، 3 واحد تخصصیش این بود آقایون خانم‌ها بلیط‌ها رو آماده کنین جمع کنین. یکی از دوستام زنگ زدم بهش گفتم آدینه تو چی قبول شدی؟ گفت شیمی عالی. گفتم شیمی که خیلی دیدم جمع داره حال میکنه با اینجور شوخی‌ها، گفتم تو تدوین درش بیار. من پسردایی خودم رشته صنایع دستی و هنرهای تجسمی خوند. فرزاد جان این 2 ترم رفت دانشگاه اومد دیدیم دست راستش خیلی بزرگ شده. گفتم عزیزم چی کار داری میکنی؟ گفت من با این دستم قالی میبافم. گفتم خب بی پدر یه ذرم از این دستت کار بکش. گفت فعلا اعصاب بده برم کلاسم دیر میشه. من چون تو خوابگاه بودم یه سری رشته‌های عجیبم اونجا میدیدم خیلی برام دارک میشد. مصطفی جان جسارت نباشه. مثلا من خودم ریاضی محض بود کارشناسیم. روزایی که من تا صبح باید میشستم مثلا انتگرال چنگانه m به توان n در n منهای 3 و علاوه مثلا 2 به توان n رو حساب کنم، یکی از هم اتاقیان بود این تربیت بدنی داشت، رشتهش تربیت بدنی بود. فکر کن من با این انتگرال چنگانه درگیرم، این یه شورت میذاشت تو ساکش میگفت فردا استخر دارم. روزی که رفتم دانشگاه هیچ وقت یادم نمیره، من زودتر رسیدم گفتم بذار یه چرخ بزنم یه ذره با محیط دانشگاه آشناشم. در یکی از کلاس‌ها باز بود، همینجوری رفتم تو نگو کلاس انقلاب اسلامی بود. استاد منو دید گفت شما دانشجو اینجا نیستی؟ گفتم میدونم من تئاتر شهر پیاده میشم. ساعت دیدم کلاسم داره
شروع میشه. موقع درس تاریخ داشتم، رفتم تو کلاس گفتم بذار یه ذره ایستگاه استاد بگیرم. درس تاریخ هم بود. گفتم استاد ببخشید امروز چندمه؟ گفت جدید یا قدیم. خیلی بده شوهر عمت استاد دانشگاه باشه واقعا شوخیش. فرزاد جان شوخی اروتیک رو بیشتر میپسندی ها. آره شوخی غیر اروتیک میزنم فرزاد ارتباط نمیگیره. من تازه تو دانشگاه فهمیدم که دلیل دانشگاه اومدن دخترها با پسرها هم فرق میکنه. ما دخترها بنا به هر دلیلی ممکن بود بریم دانشگاه، ولی پسرها کثافت‌ها برای این میومدن دانشگاه که سربازیشون عقب بیفته. بعد معمولا هم همیشه دو تا واحد رو یا دو واحد رو یا دو تا درس رو نگه می‌داشتن، ترم آخر هی باش لاس می‌زدن که وقفه بیفته. من یه همکلاسی داشتم، این بدبخت ترم آخر اون دو واحدی که داشت و 20 شد، ناراحت بود. گفتم رضا چرا ناراحتی؟ گفت بی‌شرف پاسم کرد. بابا میبینی شوخی جنسی نمیخنده فرض. گفتم چرا پاست کرد؟ گفت آخه خیلی خوب زبان میزدم. شوخی نجات دادم. یه استاد داشتیم این اصلا مثل بقیه نبود خدا وکیلی. مثلا دیدین میگم بعضی از استادا اصلا فقط به دختران نمره میدن و اینا، این اینجوری نبود، این به پسرها هم میداد. من خودم هم مثل شما باورم دیگه فیلمش در اومد باور کردم. الان هم مثل این که تازگی ها با همون شاگردش اتریشه. عادل جان سلام، امیدوارم هر جا هستی حالت خوب باشه. ایشالله به زودی فرزاد میاد اونجا میبینتتون. شما خواستید برید تورنتو با هم در خیلی تایید میکنه. فقط حواست باشه زبان خوب بزنی.